سلام و درود به عزیزای دل. به کانال شفاگر درون خوش آمدید. من کانگسارنگ هستم، راهنمای شما در راه رسیدن به شناخت خود برترتون. خوش آمدی به 22مین روز از چالش شکرگزاری 28 روزه. خیلی خوشحالم که قراره کنار هم 28 روز کامل به خاطر تمامی نعمت‌های شگفت‌انگیز آشکار یا پنهان زندگیمون شکرگزار باشیم. شفاگر درون عزیز، هر روز به مدت 28 روز ساعت 11 شب یک ویدیو با توضیحات و تمارین شکرگزاری مخصوص آن روزا در کانال قرار میدم و تا اگر عضو این چالش هستی باید ویدیو رو کامل نگاه کنی و تمرین‌های مربوط به اون رو کامل انجام بدی. هر سوالی هم داشتی میتونی تو کامنت ها از من بپرسی و من کامل پاسخ سوالت رو میدم. عزیز دل، برای شروع این چالش تو نیاز به یک دفتر مخصوص شکرگزاری داری که باید در داخل اون دو موضوع مهم را ثبت کنی. اولی، ثبت نکات مهم ویدیو. دومی، ثبت تمرین‌های روزانه چالش شکرگزاری. این چالش نقش بزرگی در تحول زندگی و خودت ایجاد خواهد کرد. فقط کافیه همه تمریناشو با دقت و کامل انجام بدی و معجزه‌اش رو ببینی. پس شروع می‌کنیم. موفق باشی شفاگر درون. روز 22 در مقابل چشمان شما. این جهان با تمامی دانشی که کسب کرده ایم هنوز یک معجزه است و برای کسی که به آن بیاندیشد هنوز شگفت‌انگیز، مرموز، افزون کننده و فراتر از هر چیز است. 7 سال پیش هنگامی که اولین بار به راز نیروی قدرشناسی پی بردم، لیستی از تمام آرزوهایم تهیه کردم. لیستی بسیار طولانی و بلند بالا. آن موقع هیچ راهی برای به حقیقت پیوستن خواسته هایم به نظرم نمی رسید. با این همه من 10 آرزوی برترم را روی کاغذی نوشتم و آنها را هر روز با خودم همراه داشتم. هر موقع که فرصتی پیدا می کردم لیست را بیرون می آوردم و تک تک خواسته ها را می خواندم و برای هر مورد آنگونه قدرشناسی می کردم که انگار پیشتر آن را دریافت کرده بودم. همواره آرزوی شماره 1 که در سر می پروراندم و بیش از هر چیز به آن نیاز داشتم و در ذهنم مرور می کردم و هر روز با احساس اینکه این آرزو برآورده شده است کلمات شکرگزاری را تکرار می کردم. تک تک مواردی که در لیستم نوشته بودم به صورت معجزه‌واری در مقابل چشمانم برآورده شد. با برآورده شدن هر کدام از آرزوهایم آن را از لیست خط می زدم و هرگاه آرزوی جدیدی داشتم آن را به لیست می افزودم. یکی از آرزوهایم که در لیست بلند بالا نوشته بودم سفر به بورا بورا در نزدیکی تاهیتی بود. بعد از آنکه این آرزو برآورده شد من یک هفته زیبا را در بورا بورا و در موقعیت دلخواهم سپری کردم و اتفاق زیبای دیگری رخ داد. در حال سفر به سرزمین اصلی تاهیتی بودم که در میانه راه هواپیما برای سفر کردن مسافر فرود آمد. هواپیما خالی بود و افراد بسیاری از بومیان تاهیتی سوار هواپیما شدند و موجی از خنده شادمانه و چهره‌های خندان و شاد من را در خود گرفت. همانطور که از این پرواز کوتاه در کنار این افراد لذت می بردم، علت شادیشان مثل روز برایم روشن بود و آن چیزی نبود جز اینکه همگی قدرشناس و شکرگزار بودند. بومی‌ها برای زنده بودنشان در هواپیما، برای با هم بودنشان، برای آنجایی که می‌رفتند و برای همه چیز شاد و خوشحال بودند. دوست داشتم تا در آن هواپیما می‌ماندم و همراه آنها به سراسر دنیا سفر می‌کردم. بودن در کنار بومیان بسیار خوشایند بود. ناگهان متوجه شدم که بورا بورا آخرین آرزوی من در لیست اصلیم بوده و علت حضورم در آن هواپیما در پیش چشمانم قرار داشت. شکرگزاری. من این داستان را عنوان کردم تا الهام بخش شما باشد. زیرا تا چه اندازه بزرگ بودن آرزوی شما چندان مهم نیست. شما می توانید با قدرشناسی به همه آنها جامعه واقعیت بپوشانید و به دستشان آورید. حتی بیشتر از این، قدرشناسی باعث شادی و شفع شما می شود. به گونه‌ای که پیشتر هرگز این احساس را نداشته اید و این موهبتی به راستی رایگان است. از زمانی که به استفاده از قدرشناسی و استفاده از قانون جذب پرداختم تا زمان برآورده شدن با پسین آرزویم 4 سال طول کشید. برای اینکه متوجه شوید که چه آرزوهای زیادی از من در آن مدت برآورده شده آنها را برایتان بازگو می کنم. وقتی لیست آرزوهایم را تهیه کردم شرکتم $2,000,000 بدهی داشت و من تنها 2 ماه فرصت داشتم که کار و خانه و داراییم را از دست ندهم.
پولی که در کارت اعتباری شخصیم داشتم بسیار کم بود و در لیست آرزوهایم خانه‌ای قرار داشت با چشماندازی به اقیانوس، سفر به مناطق گرمسیری و استوایی، پرداخت تمامی بدهی‌هایم، گسترش شرکت، بهبود تمامی روابطم به بهترین شکل ممکن، بهبود شرایط زندگی خانوادگی، به دست آوردن 100% سلامتیم، داشتن انرژی زیاد و نامحدود برای زندگی و چند چیز معمولی دیگر. این لیست آرزوهای من بود. آرزوی اول من که همواره با آن می‌اندیشیدم و برای بسیاری همچون یک رخداد بسیار غیر ممکن می‌نمود، آن بود که تا با کارم بتوانم شادی و سرور را به زندگی افراد بسیاری بیاورم. نخستین آرزویی که برآورده شد همان بود که توانستم با کارم شادی را به زندگی میلیون‌ها نفر بیاورم. باقی آرزوهایم به صورت فوق‌العاده‌ای در پی این آرزو می‌آمد و یک به یک شکل واقعیت به خود می‌گرفت و در برابر چشمانم ظاهر می‌شد و بعد من آنها را از لیست خط می‌زدم. بنابراین اکنون نوبت شماست که از این نیروی خلاقانه قدرشناسی استفاده کنید، چون با این کار آرزوهاتان در برابر چشمتان ظاهر می شود. در ابتدای روز لیست 10 آرزوی برترتان را بردارید که پیشتر تهیه کرده اید. اگر هم ننوشته اید حتما امروز برایش اقدام کنید. هر مورد از آرزوها را بخوانید و برای 1 دقیقه به آن بیاندیشید و در ذهنتان مجسم کنید که آرزویتان برآورده شده است. سپس درست مانند اینکه آن خواسته برآورده شده باشد، خوشحال و شکرگزار شوید. امروز هر کجا می روید، لیست آرزوهاتان را با خودتان ببرید. دست کم در 2 موقعیت لیستتان را بیرون بیاورید و آن را مورد به مورد بخوانید و تا آنجا که می توانید برای هر مورد و با فرض اینکه برآورده شده اند خوشحال شوید. اگر می خواهید آرزوهاتان سریع برآورده شود، توصیه می کنم که لیست آرزوهاتان را از امروز با خود و در کیف پولتان همراه داشته باشید و یا می توانید آن را در گالری گوشی همراهتان سیو کرده باشید. هر موقع که وقت داشتید آن را باز کنید و بخوانیدش و برای هر مورد تا آنجا که می توانید شکرگزاری کنید. وقتی آرزوتان در برابرتان ظاهر شد، آن را از لیست خط بزنید و یک مورد جدید به لیستتان بیافزایید. اگر شما مثل من هستید، هر بار که موردی را از لیست خود کنار میگذارید، اشک شادی بریزید، چرا که با استفاده از نیروی شگفت قدرشناسی، چیزی که برایتان غیر ممکن به نظر می رسید، اکنون برآورده شده است. تمرین روز 22 در مقابل چشمان شما. 1. محبت‌های خود را بشمارید. لیستی از 10 محبتتان تهیه کنید و بنویسید چرا احساس می کنید که به خاطر آنها سپاسگزارید. لیست خود را از نو بخوانید و در پایان هر مورد واژه سپاسگزارم را 3 بار بگویید و تا آنجا که می توانید برای محبت‌هایی که دارید قدرشناس باشید. 2. در ابتدای روز لیستی از 10 آرزوی برترتان را تهیه کنید و یا لیستی را بردارید که پیشتر تهیه کرده اید. 3. هر جمله و هر مورد از لیست را بخوانید و خود را برای 1 دقیقه در شرایطی تصور کنید که انگار آرزویتان برآورده شده باشد. تا آنجا که می توانید برای این مسئله شادمان و شکرگزار شوید. 4. لیست آرزوهاتان را امروز با خود داشته باشید و دست کم در 2 موقعیت آن را بیرون بیاورید و بخوانیدش و تا آنجا که می توانید احساس شکرگزاری داشته باشید. 5. پیش از آنکه بخوابید افکارتان را متمرکز کنید و واژه سپاسگزارم را برای بهترین اتفاقی که در روز برای شما رخ داده بر زبان بیاورید. شفاگر درون عزیز، مرسی که امروز هم همراهم بودی. حتما تمرین 22 را با دقت و شوق انجام بده. اگر هم دوست داشتی میتونی لیست آرزوهات رو با ما توی کامنت ها به اشتراک بذاری. خیلی خوشحال میشم که آرزوهاتو بخونم و برات آرزوی موفقیت و دستیابی به اون آرزوها رو داشته باشم. فردا ساعت 11 شب منتظرت هستم. عزیز دلم، خیلی خوشحال میشم که ویدیومون رو لایک کنی و به کانال ما ملحق بشی و زنگوله رو فعال کنی که هر وقت توی کانال محتوای جدیدی رو قرار دادم آگاه بشی و از آموزه ها استفاده کنی. و حتما این چالش شکرگزاری رو با دوستان و عزیزانت به اشتراک بذار و ازشون بخواه که اونها هم در این دوره شکرگزاری شرکت کنن. عاشقانه دوستت دارم. عشق و نور به وجود تک تکتون. خدا نگهدارتون.